جناب سرهنگ دایگو؟ بله قربان. اولا بلا به دور، متوجه سختی و حساسیت موضوع هستیم، ولی تو به موقع تو شغلت که این همه سال بهش مشغولی درست عمل کردی و این قابل تحسینه. روزی که مجرم رو گیر انداختی واقعا کار خیلی درستی کردی. ما این مورد رو در نظر میگیریم سرهنگ، به همین دلیل موقع آماده شدن پرونده حتما تو رو در جریان میذاریم. ممنون قربان. چی شد؟ آروم باش. تو وایسا ولکان. سرهنگلی بهتر بریم بیرون حرف بزنیم. جناب سرهنگ چایی میخوری؟ باید با درک و آروم باشید. قدم های سنگین بر ندارید. قدم به قدم اعتمادشو به دست میارید. قدم به قدم سه رو به دست میارم. همونطوری که دکتر گفت. اگه لازم باشه از صفر شروع میکنم. همه چی رو. آتش باره عزیزم. اون از هیچی خبر نداره. کجایی صدات؟ دم در مدرسه هستم آقا یمان. منتظرم یوسف بیاد بیرون. باشه. وقتی کلاسش تموم شد خبر بده. منم میام اونجا. چشم آقا یمان. ای کاش همه چیز مثل سابق بشه. یمان؟ به خاطر تو می جنگم. هر چقدر طول بکشه کاری می کنم همه چی رو بیاد بیاری. اصلا منصرف نمیشم.
بگو دیگه جناب سرهنگ. قبول کرد با اسلحه شلیک کرده، ولی با اصرار کشتن اون آدم رو رد میکنه. میگه فقط به دست شلیک کرده و وقتی عکس جسد رو نگاه کرد گفت اصلا اون رو نمیشناسه. میدونی که میدونم 90% مجرم و جرمشون رو انکار میکنن، از همه یه مدرک و مشخصه. خودتو نباز، این کار این بان نیست، به خاطر کسی آدم نکشته. گفت اون آدم بهش حمله کرده، اون مجبور شد که باهاش درگیر بشه، تو فیلم مشخصه. میدونی که وقتی شخصی از خودش دفاع میکنه جرمش خیلی کمتر میشه، سنش کمه و سعی کرده از خودش محافظت کنه. این مهمترین قسمت پرونده است. اگه اظهارات یاسمین درست باشه این حادثه کاملا اتفاقی رخ داده. وکیلی که بهت معرفی کردم همه ی اینا رو با جزئیات بیشتر برات توضیح میده. میدونی که شاید این روزا بدترین باشه، اما الان وقتشه که وایستی. باشه برو، من میام. هنوز کنارمی، هنوزم برای من تلاش میکنی، هنوزم برای خوبی یاسمین تلاش میکنی. من میخواستم همه چی رو تعریف کنم، میخواستم همه چی رو بهت بگم، نتونستم. ولی توی این جهنم تنها چیزی که حال منو خوب میکرد این بود که تو کنارم باشی. خوبه که هستی. یاسمین از من متنفره، حتی نمیخواد حرف بزنه. اصلا نمیدونم چجوری به مامانم بگم، به فهم نابود میشه، اون موقع اونم از دست میده، خانواده من نابود میشه، داغون میشن، از بین میرن. حتی اگه خانوادتم بهت پشت کنه من همیشه کنارتم دویگو. خانواده تو دیگه منم، نه علی. من این جهنم رو خلق کردم و خودمم شعله ورش میکنم. کسی که میتونه تو رو از آتیش نجات بده و دل داریت بده منم. از من نترس. این مال توه. این آینه را خیلی دوست داری. نمیتونم تو آینه نگاه کنم. کسی که میبینم انگار یه غریب است. هم برای همین نیازی نیست پیش تو بمونی. اونی که اونجاست تویی. فقط اگه از چش تو چش شدن باش فرار نکنی و نترسی میتونی بشناسیش. اگه فرار کنی نه. چهره ای که اونجا میبینی یعنی تو. برای این خانواده، برای من دست نکشیدنی هستی. به اون نگاه کن. اون خوب، جسور و پر از عشق و محبته.
اون یه زن زیباست. خاله سمیرا، امیدوارم مزاحم نشده باشم. این چه حرفیه؟ خوش اومدی، بگیر بشین. چی شده؟ نکنه دوباره اومدی دویگو رو سورپرایز کنی پسرم؟ صبر کن، در واقع اومدم تو رو سورپرایز کنم. خاله سمیرا، باید درباره یه موضوع مهم باهات حرف بزنم. درباره دخترمه؟ دقیقا اینطور نیست. گفتنش یکم سخته، احتمالاً دویگو هم واسه همین بهتون نگفته، ولی من فکر کردم باید بدونید. فقط خاله سمیرا، دویگو نباید بفهمه من اینو به شما گفتم، برای همین به من قول بدید. باشه، قول میدم. یالو بگو دیگه، منتظر چی؟ دارم دیوونه میشم. میدونید که ما یه مدتی دنبال یاسمین میگردیم. اونو پیداش کردیم، اما پیداش کردین؟ یاسمین رو پیدا کردین؟ میگم یاسمین رو پیدا کردین پسرم؟ خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا هزار بار شکرت، خدایا شکرت. منو فوراً ببر پیش اون. یالا منو ببر پیش اون، ببر پیش اون. صبر کن خاله سمیرا، آروم باش. چرا وایسم؟ مگه شما نگفتید پیداش کردین؟ مگه نگفتی پیداش کردین؟ بعد چرا باید وایسم؟ من باید همین الان ببینمش. خاله سمیرا یه دقیقه صبر کن، یکم آروم باش. یه چیز دیگه هم هست که باید بدونی. آره، یاسمین رو پیدا کردیم، ولی دخترتون یاسمین الان تو بازداشتگاهه. دخترتون به جرم قتل دستگیر شده. سخت میشه، شاید از چیزی که فکر میکنم سخت‌تر بشه، ولی یادش میاد، همه چی رو به یاد میاره. به یوسف هم یه جوری میگم، باید به زبان خودش قضیه رو براش تعریف کنم. امروز من میرم مدرسه دنبالش. آقا کوچیک بچه باهوشیه، از پس اینم برمیاد، نگران نباشید. خواهرزادتون هنوز تو مدرسه است. وقتی برگشت اونو صحیح و سالم مقابل خودتون ببینید، بگیریدش و محکم بغلش کنید. شاید یه چیزایی یادتون بیاد سحر خانم. اونو مثل بچه خودتون دوست دارید.
به خاطر یوسف جنگ های خیلی بزرگی کردید. این چیزا به راحتی فراموش نمیشه. ای کاش بتونم شما رو بیاد بیارم. آتش پرست اون اومده. چرا گریه میکنی؟ خالت نیاز داره یکم تنها باشه، آتیش بره. اما گریه میکرد، بهش نگیم گریه نکنه؟ نه الان نه آتیش بره، بعدن بهش میگیم که گریه نکنه. چرا گریه میکرد؟ بهت میگم، همه چی رو بهت میگم، اما الان نه. تو فعلا با نسلی هان برو طبقه بالا، تازه از مدرسه اومده باشه؟ یالا ببینم. یا لاغ کوچولو، بریم لباسات عوض کنیم. من میرم. خیلی ازتون ممنونم. من واقعا خیلی منتظر یه خبر خوب بودم. به امید دیدار. وکیل پرونده رو قبول کرد. ممنون که واسطه شدی جناب سرنگ. خواهش میکنم، اگه کار دیگه ایم داشتی راحت به هم بگو. مامان تو؟ دخترم کجاست؟ یاسمین کجاست؟ دخترمو کجا بردین؟ فوراً منو ببرید پیش دخترم.
یادم نمیاد، هیچی یادم نمیاد. اما اون کوچولو یعنی یوسف یه جوری نگاه میکرد، معلومه که خیلی خیلی دوستم داره. تو قلبم حس میکنم بهم نیاز داره. با نگاهش منو آتیش میزنه. اما من یادم نمیاد، هیچی یادم نمیاد. هنوز خیلی زوده، باید به خودتون فرصت بدین. تازه شما یوسفو دیدین. ببینین با گذشت زمان همه چی یادتون میاد، همه چی. مطمئنی؟ میدونین شما الان چیزی یادتون نمیاد، ولی اون بچه رو خیلی دوست دارید. همه چی شاید فراموش بشه، اما عشقتون رو نسبت به اون حتما یادتون میاد. واسه این که این عشق رو قلب به خاطر میاره. همونطور که گفتید اینجا هک شده. آدم چیزایی که تو قلبشه فراموش نمی کنه. باید یادم بیاد. اینطوری زندگی کردن واسم خیلی سخته. بفرما خاله سمیرا. شدی. خیلی دنبالت گشتم یاسمین، خیلی دنبالت گشتم دخترم، من خیلی دنبالت گشتم. باید اینجا پیدات میکردم، باید اینجا پیدات میکردم دخترم. اما باشه، مهم اینه که اینجایی دخترم. خدا را شکر زنده ای عزیزم. چرا اونطوری نگام میکنی؟ بیا بیا بذار صورتتو ببینم. بیا بیا یاسمینه، بیا دخترم، بیا عزیزم، بیا دخترم، بیا دختر گلم یاسمینم. بوی تو اصلا عوض نشده، بود اصلا عوض نشده دخترم.
بهت چی یاد داده بودم؟ یادت رفت؟ اگه اونا رو باورشون کنیم حتما زمین میخوریم. با شکست روبرو میشی، این یادت باشه. منم نرفتم. نگران نباش، من یه جوری از کاراشون سر در میارم. تو آبجی داری؟ داشتم، دیگه ندارم. از روزی که منو وسط جهنم تنها گذاشتن نه آبجی دارم نه ماما. خانواده من شمایی، تو و توقرو. چی واسه خودت میگی خانم؟ چه دختری ها؟ حرف مفت نزن، تازه به فکرت رسیده؟ این چه حرفیه دخترم؟ از وقتی تو رو گم کردم دیگه هوش و حواس نداشتم. یاسمین من مردم دخترم، مردم. وقتی از دست دادم مردم دخترم. یالا بیا، خیلی دلم برات تنگ شده بود، بیا. واسه دیدن دلم همیشه پر میزد دخترم. بیا دختر گلم، خواهش میکنم بیا. دخترتم همین داستانو گفت، به اونم گفتم به تو هم میگم، فهمیدی؟ من خونواده ای ندارم، با خواهر مادری که منو تو خیابونا ول کردن و به زندگیشون ادامه دادن کاری ندارم. الانم گم شو. ولت نمی کنم دخترم، من ولت نمی کنم یاسمین، من ولت نمی کنم، ولت نمی کنم یاسمین دخترم. خاله سمیرا. یاسمین، یاسمین دخترم، یاسمین. گریه نکن، آروم باشین. یاسمین دخترم، چرا این کارو با من میکنی یاسمین؟ یاسمین، یاسمین دخترم، چرا این کارو با من میکنی؟ به من دست نزن، تو دختر من نیستی، به من نگو مامان. دختر من اونه، اون تو زندونه، انقدر از هم عصبانی که نمیخواد بهم نگاه کنه. اون منو نمیخواد، اون منو نمیخواد. دویکو بذار آروم بشه، من پیشش هستم، تو نگران نباش. باشه؟ آروم باش دویگو، آروم باش، گریه نکن، من پیشتم، آروم باش، اینم میگذره. خوب به خوابی آتش باره. عمو جون میشه یکم پیشم بمونی؟ خالم چرا گریه میکرد؟ اتفاق بدی افتاده؟ اون همیشه واسم پیژامه میآورد، واسم کتاب میخوند، با هم مسواک میزدیم. اما امشب نیومد، دیگه نمیاد. خیلی دلم براش تنگ شده. خالت میاد، جایی نمیره، آتش بره، مطمئن باش. مطمئنی؟ نگران نباش عزیز دلم، خالت همیشه پیشته. اما من باید بهت بگم واسه خالت چه اتفاقی افتاده. یادته با کاشی رفته بودیم به دریا؟ آره، همه چیز همون روز اتفاق افتاد.
دوی گل لجبازی نکن، امشب بمون پیشم. مامانت مثل باروت میمونه، فردا با هم حرف بزنید. علی الان پیششه. نمیشه، نمیتونم مامانمو تنها بذارم، باید فوراً برم خونه. سمیر خان نکنی لطفاً، این چه کاریه؟ دیگه نمیخوامش، نمیخوام تو این خونه بمونه، همچین دختری ندارم، دیگه نمیخوامش، دیگه تو این خونه جایی نداره. سمیر خانم بسه، سمیر خانم بیاین تو، خواهش میکنم. دویگو بیا بری. دختر بیچارم، گریه نکن عزیزم. امشب بیا پیشمون، اونو نبینی بهتره. دویگو همونطور که گفتم بهتره. سب کن پسرم، یالا دخترم برو، یالا عزیزم. لعنت بهش، خدا لعنتت کنه. نه دویگو من ولت نمی کنم، نه، نمیذارم بمونی پیش اون، تو مال منی، تو رو به کسی نمیدم. اون مرتی کلی ولت نمی کنم. آره فعلا همینطور آتیش باره، فعلا چیزی یادش نمیاد، بعد از اون حادثه ما رو یکم فراموش کرد. اما خالم ما رو فراموش نمی کنه، آخه منو خیلی دوست داره. فعلا ما رو فراموش کرده، ولی مطمئنم همه چی یادش میاد. خالت به کمی زمان و کمی به کمک ما نیاز داره. ما هم هر کاری میکنیم تا بتونه همه چیزو به یادش بیاره، درسته مگه نه؟ وقتی ما مریض میشدیم اون همیشه پیشمون بود، الانم اون مریض شده، این دفعه ما پیشش میمونیم. منم همه چیزو واسش تعریف میکنم. ما همین کارو میکنیم آتش باره، الانم من و تو پیشش هستیم و هیچ وقت تنهاش نمیذاریم. یالا دیگه تو بگیر بخواب. عمو جون واسه هم داستان تعریف میکنی؟ باشه تعریف میکنم آتش باره، تعریف میکنم. یادته یه داستانی داشتیم که بچه شیشه‌ای
زنی از جنس باد و مرد درختی بود، یادته؟ اونو برات تعریف کنم. تو ندیدی سلطان خانم، تو ندیدی، به هم یه جوری نگاه می کرد که انگار داره به دشمنش نگاه می کنه. من 7 سال منتظرش موندم، 7 سال برای اینکه اونو ببینم. من مگه قرار بود اونو پشت میله‌های زندون ببینم؟ همش تقصیر اون آبجی پس فطرتشه. اینقدر خودتو ناراحت نکن سمیرا خانم، ببین خدا رو شکر زنده بوده، بقیهش به مرور زمان حل میشه. یالا برو یکم استراحت کن، ببین رنگت پریده. نه من نمیتونم بخوابم سلطان خانم، نمیتونم بخوابم. دویگو خونه ماز پسرم، تو اونو تنها نذار، من امشب پیش سمیره خانم میمونم. باشه. سرهنگ، براتون چایی آوردم. اگه به چیزی نیاز داشتی کافیه به همون بگی، ما همین اتاق بغلیم. مامانم چطوره؟ مامانت خوبه، داروهاشو بهش دادیم، الان بهتره. میگذره، این روزا میگذره، نگران نباش. نمیگذره علی، هیچی نمیگذره. مامانم این دفعه منو نمیبخشه، یا سمینم همینطور، دوتاشون منو نمیبخشن. ببین قبلا یکم امید داشتم ولی دیگه اونم برام نمونده. این خونواده دیگه دوره هم جمع نمیشه، این زخم دیگه درمان نمیشه، برای همیشه موندگاره. درسته که یه زخم سرباز کرده، ولی الان وقتشه که این زخمو مرهم بزنیم تا بیشتر از اینی که هست عمیق نشه، بدترین باشه. اما الان وقتشه که وایستی، همه چی درست میشه. شاید یکم وقت لازم داره، ولی ما همیشه پیشت هستیم. من، عمه سلطانه، کارا، فرهاد، ابراهیم، تو الان نسبت به گذشته خانواده بزرگتری داری.